فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده دیگری پرسیدن که ساختن مجسمه و گذاشتن در خونه حکمش چی است؟ این ساختن چهره حیوانات، البته با چهره یا عکس حیوانات باشه. مجسمه‌ای که به صورت شکل یک انسان باشه یا حیوان ذی‌روحی باشه یا حتی تصویری که باشه، از نظر شرعی این مشکل داره و در روایاتی اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که فرشتگان در خونه‌ای که در آن مثلا سگ باشد یا این که تصویری باشد، منظور تصویر ذی‌روحی هست، فرشتگان رحمت در اونجا وارد نمی‌شوند. و در موارد متفاوتی رو داریم که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم روزی وارد شدن در منزل حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها. ایشون یک پرده ای رو در خونه خودشون نصب کرده بودند که یک تصویری روش بود، تصویر ذی‌روحی بود. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم اینو دور کردن، با دست خودشون رو کندند و ناراحت شدند از این کار. و حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها میگوید که ما بعداً اون پرده رو گرفتیم، تبدیلش کردیم به بالش که انداخته بودیم روی زمین، که یک نوع به اصطلاح بی احترامی هست. و وقتی که یک عکسی رو روی دیوار نصب میشه یا روی پرده هست یا روی قاب کرده میشه، روی دیوار زده میشود، این در واقع نشان از یک نوع احترامی هست به این عکس. اما زمانی که این عکس، ولو این که عکس حیوانی باشه، مثلا بر روی فرش هست یا بر روی به اصطلاح بالشی هست که مثلا انسان بر اون تکی میده، این اشکالی نداره. و حکم موارد دیگر که مجسمه هستند و برجسته هستند، حکمش دقیقاً هم حکم همین تصویر ذی‌روح هست و این جایز نیست.